قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. آیا به تو نگفتم که هرگز نمیتوانی با من صبر کنی؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسی گفت بعد از این اگر از تو درباره چیزی سؤال کردم دیگر با من همراهی نکن، به راستی از جانب من معذور خواهی بود. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس به راه خود ادامه دادند تا به اهل قریه ای رسیدند. از آنان خواستند که به ایشان غذا دهند، ولی آنان از مهمان نمودن آنان خودداری کردند. آنگاه در آنجا دیواری یافتند که میخواست فرو ریزد، پس خضر آن را راست و استوار کرد. موسی گفت اگر میخواستی میتوانستی در مقابل این کار مزدی بگیری. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. خضر گفت اینک زمان جدایی من و تو فرا رسیده، به زودی تو را از راز و حکمت آنچه که نتوانستی در برابر آن صبر کنی آگاه خواهم ساخت. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما کشتی از آن بینوایانی بود که در دریا کار می کردند، پس من خواستم آن را معیوب کنم، چرا که پشت سر آنها پادشاهی ستمگر بود که هر کشتی سالمی را به زور می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. و اما نوجوان، پدر و مادرش هر دو با ایمان بودند، پس بیم داشتیم که آنان را به سرکشی و کفر وادارد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. از این رو خواستیم که پروردگارشان فرزند پاک در و پرمحبت تری به جای او به آن دو عطا فرماید. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. و اما دیوار از آن دو نوجوان یتیم در آن شهر بود و زیر آن گنجی متعلق به آن دو وجود داشت و پدرشان مردی صالح بود، پس پروردگارت خواست که آنان به حد بلوغ برسند و گنج خود را بیرون آورند. این رحمتی از پروردگارت بود. این کارها را من خودسرانه انجام ندادم،
این بود راز و حکمت کارهایی که نتوانستی در برابر آنها صبر کنی. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و ای پیامبر، از تو درباره ذوالقرنین میپرسند، بگو به زودی چیزی از سرگذشت او برای شما خواهم خواند. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. یقینا ما به او در زمین قدرت و حکومت دادیم و اسباب هر چیز را در اختیارش گذاشتیم. فأتبع سببا. پس او از این اسباب پیروی و استفاده کرد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا آنکه به غروبگاه آفتاب رسید، چنین به نظرش رسید که خورشید در چشمه‌ای گلالود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردمی را یافت. گفتیم ای ذوالقرنین، یا آنان را مجازات می کنی و یا روش خوبی درباره آنها انتخاب می نمایی. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ذوالقرنین گفت اما کسی که ستم کرده است مجازات خواهیم کرد، سپس به سوی پروردگارش باز گردانده می شود، آنگاه او را مجازات سختی خواهد کرد. و اما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من امرنا یسرا. و اما کسی که ایمان آورد و کار شایسته انجام داد، پس در آخرت پاداشی نیکو دارد و ما دستور آسانی به او خواهیم داد. ثم اتبع سببا. سپس از اسبابی که در اختیارش بود استفاده کرد. حتى اذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا آنکه به جایگاه برآمدن آفتاب رسید، در آنجا دید که آفتاب بر مردمانی طلوع می کند که در برابر تابش آفتاب برایشان پوششی قرار نداده بودیم. كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا. این چنین بود کار ذوالقرنین و به راستی ما از آنچه در اختیار داشت و انجام میداد کاملا آگاه بودیم. ثم اتبع سببا. سپس از وسایل و اسباب استفاده کرد. حتى اذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. و به سفر ادامه داد تا به میان دو کوه رسید و در کنار آن دو کوه مردمی را یافت که هیچ سخنی را نمیفهمیدند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. آنان به او گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در این سرزمین فساد می کنند، پس آیا هزینه ای برای تو قرار دهیم که میان ما و آنها سدی بسازی؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
ذوالقرنین گفت آنچه پروردگارم در اختیار من قرار داده بهتر است. پس مرا با نیرو یاری کنید تا میان شما و آنها سد محکمی بسازم. آتونی زبر الحدید حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. قطعات بزرگ آهن برایم بیاورید و روی هم بچینید تا وقتی که کاملا میان دو کوه برابر کرد و پوشانید گفت در اطراف آن آتش بیفروزید و در آن بدمید. آنها دمیدند تا وقتی قطعات آهن را سرخ و گداخته کرد گفت اکنون مس ذوب شده برایم بیاورید تا بر روی آن بریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. سرانجام سد محکمی ساخت پس آنها اصلا نتوانستند از آن بالا روند و نتوانستند سوراخ و نقبی در آن ایجاد کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. آنگاه گفت این از رحمت پروردگار من است، اما هنگامی که وعده پروردگارم فرا رسد آن را در هم میکوبد و وعده پروردگارم حق است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز که جهان پایان میپذیرد ما آنها را چنان رها میکنیم که در هم موج میزنند و در شیپور دمیده میشود، سپس ما همه را در یک جا جمع میکنیم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را بر کافران عرضه می‌داریم. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسانی که چشمانشان از یاد من در پرده غفلت بود و توان شنیدن حق را نداشتند. افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء إنا اعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کسانی که کافر شدند گمان میبرند که بندگان مرا به جای من اولیای خود بگیرند؟ بیگمان ما جهنم را برای پذیرایی کافران آماده کرده ایم. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا. ای پیامبر بگو آیا شما را به زیانکارترین مردم در کارها خبر دهیم؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. کسانی که تلاش و کوشششان در زندگی دنیا تباه و ضایع شده و با این حال گمان می کنند که کار نیک انجام می دهند. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنها کسانی هستند که به آیات پروردگارشان و لقای او در جهان آخرت کافر شدند و در نتیجه اعمالشان تباه و نابود شد. سپس در روز قیامت برای آنها وزنی برپا نخواهیم کرد.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آیاتی و رسلی هزوا. آری این گونه است سزای ایشان دوزخ است به خاطر آنکه کافر شدند و آیات من و پیامبرانم را مسخره گرفتند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. بیگمان کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام دادند باغهای بر این محل پذیرایی آنان خواهد بود. خالدین فیها لا یبغون عنها حولا. جاودانه در آن خواهند ماند و هرگز تقاضای نقل مکان از آنجا نمی کنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ای پیامبر بگو اگر دریا برای نگارش کلمات پروردگارم جوهر شود قطعا دریا به پایان میرسد پیش از آن که کلمات پروردگارم پایان یابد، هرچند همانند آن دریا به کمک آن بیاوریم. قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. ای پیامبر بگو من فقط بشری هستم مثل شما، به من وحی می شود که تنها معبودتان معبود یگانه است، پس هر که به لقای پروردگارش امید دارد باید کار شایسته انجام دهد و هیچ کس را در عبادت پروردگارش شریک نسازد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. كافها يا عين صاد. کاف ها یا عین صاد. ذکر رحمت ربک عبده زکریا. این بیان رحمت پروردگارت نسبت به بنده اش زکریاست. اذ نادى ربه نداء خفیا. چون پروردگارش را به ندایی پنهان به دعا خواند. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. گفت پروردگارا به راستی که استخوانم سست شده و شعله پیری سرم را فرا گرفته و من هرگز در دعای تو ای پروردگارم محروم نبوده ام. و اینی خفت الموالی من ورایی و کانت امرأتی عاقرا فهب لی من لدنک ولیا. و به راستی که من بعد از مرگ خودم از وارثانم بیمناکم و همسرم نازا و عقیم است، پس از نزد خویش وارثی به من عطا فرما. یرثنی و یرث من آل یعقوب واجعله رب رضیا.
که وارث من و نیز وارث آل یعقوب باشد و پروردگارا او را پسندیده قرار ده. یا زکریا انا نبشرك بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیا. خداوند فرمود ای زکریا همانا ما تو را به پسری بشارت می دهیم که نامش یحیی است که پیش از این هم نامی برای او قرار نداده ایم. قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. زکریا گفت پروردگارا چگونه برای من پسری خواهد بود در حالی که همسرم نازاست و من نیز از شدت پیری به ناتوانی رسیده ام. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. فرشته گفت این گونه است پروردگارت فرموده است این بر من آسان است و به راستی پیش از این تو را آفریدم در حالی که چیزی نبودی. قال رب اجعل لي آیه قال آیتك ألا تكلم الناس 3 لیال سویا. زکریا گفت پروردگارا برای من نشانه ای قرار ده. فرمود نشانی تو این است که 3 شبانه روز در حالی که تندرست و سالمی نتوانی با مردم سخن بگویی. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. او از محراب بر قومش بیرون آمد آنگاه به آنها اشاره کرد که صبح و شام خدا را تسبیح گویید. یا یحیی خذ الكتاب بقوة وآتیناه الحکم صبیا. خداوند فرمود ای یحیی کتاب تورات را با قوت و جدیت بگیر و در کودکی به او دانش و نبوت دادیم. و حنانا من لدنا و زکاة و کان تقیا. و نیز به او شفقت و پاکیزگی از جانب خود عطا کردیم و او پرهیزگار بود. و برا بوالدیه ولم یکن جبارا عصیا. و او نسبت به پدر و مادرش نیکوکار بود و سرکش و نافرمان نبود. و سلام علیه یوم ولد و یوم یموت و یوم یبعث حیا. و سلام بر او باد روزی که متولد شد و روزی که می میرد و روزی که زنده برانگیخته می شود. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. و در این کتاب مریم را یاد کن هنگامی که از خانواده اش کناره گرفت و در ناحیه شرقی مستقر شد. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. پس میان خود و آنها پرده ای کشید آنگاه ما روح خود را به سوی او فرستادیم پس به هیئت انسانی کامل بر او ظاهر شد. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. مریم گفت همانا من از شر تو به خدای رحمان پناه میبرم اگر تو پرهیزگار هستی. قال إنما أنا
رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. فرشته گفت یقینا من فرستاده پروردگار تو هستم تا پسر پاکیزه ای به تو ببخشم. قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. مریم گفت چگونه ممکن است مرا پسری باشد در حالی که تاکنون انسانی با من تماس نداشته است و هرگز زن بدکاری هم نبودم. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فرشته گفت این گونه است پروردگارت فرموده است این کار بر من آسان است و او را برای مردم نشانه ای قرار می دهیم و نیز رحمتی از سوی ماست و این امری است انجام یافته. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. پس مریم به او باردار شد آنگاه با او به جایی دور دستی رفت و از مردم کنار گرفت. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. پس درد زایمان او را به سوی تنی درخت خرمایی کشاند. گفت ای کاش پیش از این مرده بودم و به کلی از یادها رفته و فراموش شده بودم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. ناگهان از سمت پایینش او را صدا زد که غمگین مباش به راستی پروردگارت زیر پای تو چشمه ای جاری قرار داده است. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. و این تنی درخت خرما را به طرف خود تکان بده که رطب تازه‌ای بر تو فرو می‌ریزد. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. پس از آن بخور و از آب چشمه بنوش و دیدگان را روشن دار. پس اگر کسی از انسانها را دیدی با اشاره بگو همانا من برای خدای رحمان روز نذر کرده ام، لذا امروز با هیچ بشری سخن نمیگویم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. پس مریم در حالی که او را برداشته بود نزد قومش آمد. گفتند ای مریم به راستی کاری زشت انجام داده ای. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. ای خواهر هارون پدرت مرد بدی نبود و مادرت نیز زن بدکاری نبود. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
پس مریم به او اشاره کرد. گفتند چگونه با کسی که کودکی است در گهواره سخن بگوییم؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. عیسی گفت من بنده خدا هستم، به من کتاب داده و مرا پیامبر قرار داده است. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. و مرا هر جا که باشم پربرکت و فرخنده قرار داده و تا زنده ام مرا به نماز و زکات سفارش کرده است. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. و مرا نسبت به مادرم نیکوکار قرار داده و مرا سرکش و بدبخت قرار نداده است. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. و سلام بر من روزی که متولد شدم و روزی که میمیرم و روزی که زنده برانگیخته شوم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. این است حکایت عیسی پسر مریم، گفتار راستی که در آن تردید و اختلاف می کنند. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. هرگز شایسته خدا نیست که فرزندی برگیرد، او منزه است. هرگاه کاری را فرمان دهد و بخواهد فقط به آن میگوید موجود شو، پس بیدرنگ موجود می شود. وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. و عیسی به قومش گفت یقینا الله پروردگار من و پروردگار شماست، پس او را پرستش کنید که راه راست این است. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. آنگاه گروه های یهود و نصارا در میان خود اختلاف کردند. پس وای بر کسانی که کافر شدند از حضور در آن روز بزرگ. اسمع بهم وابصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. آن روزی که نزد ما می آیند چه خوب شنوا و چه خوب بینا هستند، لیکن ستمکاران امروز در گمراهی آشکارند. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. ای پیامبر آنها را از روز حسرت بترسان، آنگاه که کار پایان پذیرد و آنها همچنان در غفلتند و ایمان نمی آورند. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. همانا ماییم که زمین و کسانی را که بر آن هستند به ارث میبریم و همگی به سوی ما بازگردانده میشوند. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. به ای پیامبر در این کتاب ابراهیم را یاد کن، بیگمان او پیامبری راستگو بود. إذ قال لأبيه يا
أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. هنگامی که به پدرش گفت ای پدرجان، چرا چیزی را پرستش می کنی که نمی شنود و نمی بیند و نه هیچ نیازی از تو برآورده می سازد؟ یا ابت اینی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا. ای پدرجان، یقینا از جانب خدا دانشی برای من آمده که برای تو نیامده است، پس از من پیروی کن تا تو را به راه راست هدایت کنم. یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. ای پدرجان، شیطان را پرستش نکن، زیرا که شیطان نسبت به خداوند رحمان نافرمان بود. یا ابت اینی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. ای پدرجان، من از این می ترسم که از سوی خداوند رحمان عذابی به تو برسد، آنگاه از دوستان شیطان باشی. قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراهیم لئن لم تنته لارجمنک واهجرنی ملیا. پدرش گفت ای ابراهیم، آیا تو از معبودهای من روی گردانی؟ اگر باز نیایی قطعا تو را سنگسار می کنم و برای مدت طولانی از من دور شو. قال سلام علیک سأستغفر لك ربی انه کان بی حفیا. ابراهیم گفت سلام بر تو، به زودی از پروردگارم برای تو طلب آمرزش خواهم کرد، بیگمان او نسبت به من مهربان است. و اعتزلکم وما تدعون من دون الله و ادعو ربی عسى الا اکون بدعاء ربی شقیا. و از شما و آنچه به جای خدا می‌خوانید کناره‌گیری می‌کنم و پروردگارم را می‌خوانم، امید است که در خواندن پروردگارم محروم نباشم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبیا. پس چون از آنها و آنچه به جای خدا می پرستیدند کناره گیری کرد، اسحاق و یعقوب را به او بخشیدیم و هر یک از آنان را پیام برگردانیدیم. و وهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق علیا. و از رحمت خود به آنها عطا کردیم و برایشان در میان امتها ذکر خیر بلند آوازه‌ای قرار دادیم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. و ای پیامبر، در این کتاب موسی را یاد کن، به راستی او مخلص بود و فرستاده ای پیامبر بود. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ما او را از طرف راست کوه تور ندا دادیم و رازگویان او را به خود نزدیک ساختیم. ووهبنا له من
رحمتنا أخاه هارون نبیا. و ما از رحمت خود برادرش هارون را که پیامبر بود به او عطا کردیم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبیا. و در این کتاب اسماعیل را یاد کن، بیگمان او راست وعده و فرستاده ای پیامبر بود. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. و او هموار خانواده اش را به نماز و زکات فرمان میداد و نزد پروردگارش پسندیده بود. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبیا. و در این کتاب ادریس را یاد کن، بیشک او پیامبری راستگو بود. ورفعناه مكانا علیا. و ما او را به جایگاهی بلند فرا بردیم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. اینان کسانی از پیامبران بودند که خداوند بر آنان انعام کرده بود، از فرزندان آدم و از کسانی که با نوح بر کشتی سوار کردیم و از فرزندان ابراهیم و اسرائیل و از کسانی که آنها را هدایت کردیم و برگزیدیم. چون آیات خداوند رحمان بر آنها تلاوت میشد، سجده کنان و گریان به خاک می افتادند. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. آنگاه پس از آنان فرزندان ناخلفانی جانشین شدند که نماز را ضایع و ترک کردند و از شهوات پیروی کردند، پس به زودی کیفر گمراهی خود را خواهند یافت. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. مگر آنکه توبه کرد و ایمان آورد و کار شایسته انجام داد، پس اینان به بهشت داخل می شوند و بر آنان هیچ ستمی نخواهد شد. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتیا. باغ‌های جاودانی است که خداوند رحمان به غیب بندگانش را به آن وعده داده است، مسلماً وعده او فرا خواهد رسید. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. در آنجا سخن بیهوده نمی شنوند جز سلام و بر آنها هر صبح و شام روزیشان در بهشت آماده است. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقیا. این همان بهشتی است که از میان بندگانمان به آن کسی که در دنیا پرهیزگار بوده به ارث می دهیم. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
و جبرئیل به پیامبر عرض کرد ما فرشتگان جز به فرمان پروردگارت نازل نمی شویم. آگاهی از آنچه پیش روی ما و آنچه پشت سر ما و آنچه میان این دو است همه از آن اوست و پروردگارت هرگز فراموش کار نیست. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. همان پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه میان آن دو است، پس او را پرستش کن و بر عبادتش شکیبا باش. آیا هم نامی برای او میشناسی؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. و انسان کافر میگوید آیا زمانی که بمیرم زنده از گور بیرون آورده خواهم شد؟ أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. آیا انسان به یاد نمی آورد که ما پیش از این او را آفریدیم در حالی که هیچ چیز نبود؟ فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. پس سوگند به پروردگارت که محققاً همه آنها را با شیاطین محشور خواهیم کرد، سپس همه آنها را به زانو در آمد پیرامون جهنم حاضر می سازیم. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. آنگاه از هر گروه کسانی را که در برابر فرمان خداوند رحمان از همه سرکشتر و پرجرأت‌تر بوده اند جدا خواهیم کرد. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. سپس ما به حال کسانی که برای سوختن در آتش جهنم سزاوارترند داناترین. وَإِن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. و هیچ یک از شما نیست مگر آنکه وارد آن شود، این وعده بر پروردگارت فرمانی حتمی و شدنی است. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. سپس کسانی را که تقوا پیشه کردند از آن رهایی می بخشیم و ستمکاران را به زانو در آمده در آن رها می کنیم. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها تلاوت شود، کسانی که کافر شدند به کسانی که ایمان آوردند میگویند کدام یک از دو گروه ما و شما در جایگاه و مقام بهتر و از لحاظ محفلشان نیکوتر است. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا. چه بسیار نسل‌ها را پیش از آنان نابود کردیم که آنها از لحاظ ثروت از اینها بهتر بودند و ظاهرشان نیز آراسته تر بود. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة
فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ای پیامبر بگو کسی که در گمراهی است پس خداوند رحمان او را به فزونی مهلت دهد تا زمانی که آنچه را به آن وعده داده شده اند یا عذاب و یا قیامت را ببینند، آنگاه به زودی خواهند دانست چه کسی جایگاهش بدتر و سپاهش ناتوانتر است. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. و کسانی که هدایت یافته اند خداوند بر هدایتشان می افزاید و نیکیهای شایسته ماندگار در نزد پروردگارت پاداش بهتر و عاقبت خوبتر دارد. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. یا دیده ای کسی که به آیات ما کافر شد و گفت قطعا مال و فرزند فراوانی به من داده خواهد شد. اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. آیا بر غیب آگاهی یافته است یا نزد خدای رحمان عهدی گرفته است؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. هرگز چنین نیست، ما به زودی آنچه را میگوید خواهیم نوشت و بر عذاب او بسیار می‌افزاییم. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. و آنچه را میگوید از او میگیریم و تنها نزد ما میآید. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. و آنها به جای خدا معبودانی را برای خود برگزیدند تا سبب عزتشان باشد. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. چنین نیست، بلکه به زودی معبودها عبادت آنان را انکار خواهند کرد و بر ضدشان برخیزند. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. ای پیامبر، آیا ندیدی که ما شیاطین را بر کافران فرستادیم تا آنها را سخت برانگیزند؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. پس ای پیامبر درباره آنها شتاب نکن، ما با دقت اجل و اعمال آنها را می شماریم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. روزی که پرهیزگاران را به صورت مهمان به سوی خداوند رحمان گرد آوریم. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. و مجرمان را تشنه کام به سوی جهنم برانیم. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. آنها مالک شفاعت نیستند مگر کسی که نزد خداوند رحمان عهدی گرفته باشد. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. و مشرکان گفتند خداوند رحمان فرزندی برای خود برگزیده است. لقد جئتم شيئا إدا. به راستی چیزی بسیار زشت آوردید. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. نزدیک است آسمان ها از این سخن از هم متلاشی گردد و زمین شکافته شود و کوه ها در هم شکافته فرو ریزند. ان دعوا للرحمن ولدا.
از این روی که برای خداوند رحمان فرزندی ادعا کرده اند. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا و هرگز برای خداوند رحمان سزاوار نیست که فرزندی برگزیند. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا هیچ چیز در آسمان ها و زمین نیست مگر اینکه به بندگی سوی خداوند رحمان بیاید. لقد احصاهم وعدهم عدا یقینا خداوند همه آنها را سرشماری کرده و به دقت شمرده است. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا و همه آنها روز قیامت تنها نزد او حاضر می شوند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا همان کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند خداوند رحمان برای آنها محبتی در دلها قرار می دهد. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا پس همانا ای پیامبر ما آن به زبان تو آسان نمودیم تا پرهیزگاران را با آن بشارت دهی و گروه ستیزگران را با آن هشدار دهی. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا و چه بسیار نسل ها که پیش از آنها هلاک کردیم آیا کسی از آنها را احساس می کنی یا کمترین صدایی از آنها می شنوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. طه طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى ای پیامبر ما قرآن را بر تو نازل نکردیم که به مشقت افتی إلا تذكرة لمن يخشى مگر آن یادآوری برای کسی است که از خدا می ترسد. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا این قرآن فرو فرستاده شده از سوی کسی که زمین و آسمانهای بلند را آفریده است. الرحمن على العرش استوى خداوند رحمان است که بر عرش قرار گرفت. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى از آن اوست آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین و آنچه میان آن دو است و آنچه زیر خاک پنهان است. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى و اگر سخن آشکارا بگویی یا آن را پنهان داری بیگمان او راز نهان و نهانتر را می‌داند. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى او الله است که هیچ معبودی جز او نیست، نامهای نیکو از آن اوست. وهل أتاك حديث موسى و ای پیامبر آیا خبر موسی به تو رسیده است؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم
منها بقبس او اجد على النار هدى. هنگامی که آتشی را از دور دید، پس به خانواده خود گفت لحظه ای درنگ کنید، همانا من آتشی را دیدم، شاید شعله ای از آن برای شما بیاورم یا بر آن آتش راهنمایی بیابم. فلما اتاها نودی یا موسی. پس چون نزد آن آتش آمد، ندا داده شد که ای موسی، اینی انا ربک فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوی. همانا من پروردگار تو هستم، پس کفش هایت را بیرون کن که تو در وادی مقدس طوا هستی. و انا اخترتک فاستمع لما یوحی. و من تو را به پیامبری برگزیدم، پس به آنچه بر تو وحی می شود گوش فراده. ایننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی و اقم الصلاة لذکری. یقینا من الله هستم، هیچ معبودی به حق جز من نیست، پس مرا پرستش کن و نماز را برای یاد من برپا دار. این الساعة آتیة اکاد اخفیها لتجزا كل نفس بما تسعی. قطعا قیامت خواهد آمد، میخواهم وقت آن را پنهان دارم تا هر کس در برابر سعی و اعمالی که می کند جزا داده شود. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. پس مبادا کسی که به آن ایمان ندارد و از هوسهای خود پیروی می کند تو را از آن باز دارد که هلاک خواهی شد. وما تلك بيمينك يا موسى. و ای موسی، آن چیست به دست راستت؟ قال هي عصاي اتوكأ عليها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى. گفت این عصای من است، بر آن تکیه می کنم و با آن برای گوسفندانم برگ درختان فرو می ریزم و مرا با آن کارهای دیگری نیز است که برآورده می کنم. قال القها یا موسی. فرمود ای موسی آن را بیفکن. فالقاها فاذا هي حیة تسعى. پس موسی آن عصا را افکند که ناگهان ماری شد که به هر سو می دوید. قال خذها ولا تخف سنعيدها سیرتها الاولى. فرمود آن را بگیر و نترس، به زودی آن را به صورت اولش باز می گردانیم. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. و دستت را در بغل خود کن تا سفید و بی عیب بیرون آید، این نیز معجزه دیگری است. لنريك من آياتنا الكبرى. تا آیات و نشانه های بزرگ خود را به تو نشان دهیم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. اینک به سوی فرعون برو، بیگمان او سرکشی کرده است. قال رب اشرح لي صدري. موسی گفت پروردگارا سینه ام را برایم بگشا ويسر لي أمري. و کارم را برایم آسان گردان. واحلل عقدة من لساني. و گره از زبانم باز کن يفقه قولي. تا سخنانم را بفهمند.
واجعل لي وزيرا من أهلي و برای من یاور و وزیری از خاندانم قرار ده. هارون أخي برادرم هارون را اشدد به أزري به وسیله او پشت مرا محکم کن وأشركه في أمري و او را در کار من شریک ساز كي نسبحك كثيرا تا تو را بسیار تسبیح گوییم ونذكرك كثيرا و بسیار تو را یاد کنیم إنك كنت بنا بصيرا بیشک تو به حال ما خوب بینایی. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى فرمود ای موسی هرچه خواستی به تو داده شد. ولقد مننا عليك مرة أخرى و به تحقیق ما بار دیگر نیز بر تو منت نهاده ایم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى آن هنگام که به مادرت الهام کردیم آنچه را که باید الهام میشد. أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني که او را در صندوقی بگذار آنگاه آن صندوق را به دریا بینداز تا دریا او را به ساحل افکند و دشمن من و دشمن او را برگیرد و من محبتی از سوی خود بر تو افکندم و تا در برابر دیدگان من پرورش یابی. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدری یا موسی. آنگاه که خواهرت می رفت و می گفت آیا کسی به شما نشان دهم که سرپرستیش را به عهده گیرد؟ پس تو را به مادرت بازگرداندیم تا چشمش به دیدار تو روشن شود و اندوهگین نگردد. و بعدها تو یک نفر قبطی را کشتی پس ما تو را از اندوه و گرفتاری نجات دادیم و بارها چنان که باید تو را آزمودیم. پس از آن سالها در میان مردم مدین ماندی سپس ای موسی بر طبق تقدیر الهی به اینجا آمدی. واصطنعتك لنفسی و تو را برای خودم خاص ساختم و پرورش دادم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اینک تو و برادرت با آیات من برو و در یاد من سستی نکنید. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. به سوی فرعون بروید بیگمان او سرکشی کرده است. فقولا له قولا لینا لعله يتذكر او يخشى. پس به نرمی با او سخن بگویید شاید که او پند گیرد یا از پروردگارش بترسد. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. موسی و هارون گفتند پروردگارا به راستی ما می ترسیم که بر ما پیش دستی نماید یا طغیان کند. قال لا تخافا
إنني معكما أسمع وأرى. فرمود نترسید، بیشک من با شما هستم، میشنوم و میبینم. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. پس به نزد او بروید و بگویید ما فرستادگان پروردگارت هستیم. بنی اسرائیل را با ما بفرست و آنها را آزار و شکنجه نکن. به راستی که ما نشانه روشنی از سوی پروردگارت برای تو آورده ایم و سلام بر آن کسی که از هدایت پیروی کند. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. همانا به ما وحی شده که محققاً عذاب الهی بر کسی است که آیات و معجزات را تکذیب کند و روی بگرداند. قال فمن ربكما يا موسى. فرعون گفت ای موسی، پروردگار شما کیست؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. موسی گفت پروردگار ما کسی است که آفرینش هر چیزی را به او ارزانی داشته سپس آنها را هدایت کرده است. قال فما بال القرون الأولى. فرعون گفت پس حال و سرنوشت نسل های گذشته چه می شود؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. موسی گفت علم آن نزد پروردگارم در کتابی است، پروردگارم نه اشتباه می کند و نه فراموش می کند. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. همان کسی که زمین را برای شما گهواره و محل آسایش قرار داد و برای شما در آن راه‌هایی ایجاد نمود و از آسمان آبی فرو فرستاد، پس با آن انواع گوناگون گیاه را از زمین بیرون آوردیم. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. بخورید و نیز چهار پایانتان را بچرانید، بیگمان در این امور نشانه هایی برای خردمندان است. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ما شما را از آن آفریدیم و در آن باز می‌گردانیم و بار دیگر شما را از آن بیرون می‌آوریم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. و به راستی ما همه آیات خود را به او نشان دادیم، پس او همه را تکذیب کرد و سرباز زد. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. گفت ای موسی، آیا به نزد ما آمده ای که با سحر خود ما را از سرزمینمان بیرون کنی؟ فلنأتینک بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت
اتخذت مكانا سوا. پس یقینا ما هم سحری مانند آن برای تو می آوریم. پس همکنون در مکانی هموار و مقبول همه موعدی میان ما و خودت قرار بده که نه ما و نه تو از آن تخلف نکنیم. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. موسی گفت موعد شما روز عید زینت است و آنکه همه مردم چاشتگاه گرد آورده شوند. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. آنگاه فرعون بازگشت، پس همه مکر و حیله خود را جمع کرد، سپس آمد. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. موسی به آنها گفت وای بر شما، بر خدا دروغ نبندید که شما را با عذابی نابود می سازد و یقینا کسی که بر خدا افترا بندد ناکام و ناامید می شود. فتنازعوا امرهم بینهم و اسروا النجوا. پس آنها در کارشان میان خود اختلاف کردند و رازشان را پنهان داشتند. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. گفتند مسلماً این دو نفر جادوگرند، میخواهند شما را با جادوشان از سرزمینتان بیرون کنند و آیین برتر شما را از بین ببرند. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلا. پس همه حیله و تدبیر خود را گرد آورید و به کار بندید، سپس در یک صف برای مبارزه بیایید و به راستی امروز کسی رستگار خواهد شد که چیره و غالب گردد. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. ساحران گفتند ای موسی، یا این است که اول تو عصا را بیفکنی یا آنکه ما کسانی باشیم که اول بیفکنیم. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. موسی گفت بلکه شما بیفکنید. پس ناگهان ریسمانهایشان و عصاهایشان از اثر سحرشان چنان به نظرش رسید که حرکت می کند. فأوجس في نفسه خیفة موسى. پس موسی در دل خود ترسی احساس کرد. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. گفتیم نترس، مسلماً تو غالب و برتری. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. و آنچه را در دست راست خود داری بیفکن تا تمام آنچه را که ساخته اند ببلعد. بیشک آنچه ساخته اند تنها مکر ساحر است و ساحر هر جا رود رستگار نخواهد شد. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. پس موسی عصای خود را افکند، ناگهان به مار بزرگی تبدیل شد و همه آنها را که ساخته بودند بلعید.
آنگاه ساحران همگی به سجده افتادند گفتند ما به پروردگار هارون و موسی ایمان آوردیم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. فرعون گفت آیا پیش از آن که به شما اجازه دهم به او ایمان آوردید؟ بی تردید او بزرگ شماست که به شما سحر آموخته است. پس یقینا دستانتان و پاهایتان برخلاف یکدیگر قطع می کنم و شما را بر تنه های نخل به دار می آویزم و بیشک خواهید دانست که عذاب و شکنجه کدام یک از ما سخت تر است و پایدارتر است. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. گفتند سوگند به آنکه ما را آفریده است هرگز تو را بر این دلایل روشنی که برای ما آمده ترجیح نمی دهیم. پس به هر حکمی که می خواهی حکم کن. تو تنها می توانی در این زندگی دنیا حکم کنی. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. همانا ما به پروردگارمان ایمان آورده ایم تا گناهانمان و آنچه را از سحر که ما را به آن وادار کردی برایمان ببخشاید و خداوند بهتر و پایدارتر است. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. بیگمان کسی که گناهکار به نزد پروردگارش حاضر شود پس آتش جهنم برای اوست، در آنجا نمی میرد و نه زنده می ماند. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا. و کسی که مؤمن نزد او آید در حالی که کارهای شایسته انجام داده باشد پس اینان برایشان درجات بلند است. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. باغ‌های جاویدان که نهرها زیر درختان آن جاری است همیشه در آن خواهند بود و این است پاداش کسی که خود را از شرک و گناهان پاک نموده است. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. و به راستی ما به موسی وحی کردیم که شبان بندگان مرا از مصر بیرون ببر، سپس برای آنها در دریا راهی خشک بگشا که نه از تعقیب دشمنان خواهی ترسید و نه از غرق شدن در دریا هراسی داری. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
پس فرعون با لشکریانش آنان را دنبال کردند. آنگاه دریا چنان که باید آنان را فرو پوشانید. وأضل فرعون قومه وما هدى و فرعون قوم خود را گمراه نمود و هدایت نکرد. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. ای بنی اسرائیل، به راستی ما شما را از دست دشمنانتان نجات دادیم و در طرف راست کوه تور با شما وعده گذاردیم تا تورات را بر شما نازل کنیم و بر شما من و سلوا نازل کردیم. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. از پاکیزه ها آنچه به شما روزی داده ایم بخورید و در آن سرکشی نکنید که خشم من بر شما وارد می شود و کسی که خشم من بر او وارد شود قطعا نابود شده است. و اینی لغفار لمن تاب و آمن و عمل صالحا ثم اهتدى. و همانا من آمرزنده ام برای کسی که توبه کرد و ایمان آورد و کار شایسته انجام داد سپس هدایت یافت. وما اعجلك عن قومك یا موسی. ای موسی، چه چیز سبب شد که از قوم خود پیشی گیری؟ قال هم اولائی علی اثری وعجلت الیک رب لترضى. موسی گفت پروردگارا، آنان به دنبال من هستند و من به سوی تو شتاب کردم تا از من خوشنود شوی. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرمود بیگمان ما قوم تو را بعد از تو آزمودیم و سامری آنها را گمراه کرد. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. پس موسی خشمگین و اندوهناک به سوی قومش بازگشت و گفت ای قوم من، مگر پروردگارتان وعده نیکو به شما نداده بود؟ آیا مدت جدایی من از شما به درازا کشید یا خواستید خشمی از سوی پروردگارتان بر شما نازل شود که وعده مرا خلاف کردید؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. گفتند ما به اختیار خود وعده تو را خلاف نکردیم، لیکن بارهای سنگینی از زینت و زیورهای قوم فرعون که با خود داشتیم آن را در آتش افکندیم، پس بدینسان سامری نیز آنچه داشت افکند. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. آنگاه برای آنها مجسمه گوساله‌ای که صدایی همچون صدای گوساله داشت پدید آورد. پس سامری به پیروانش به مردم گفتند این معبود شما و معبود موسی است
که آن را فراموش کرده است. افلا يرون الا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. آیا نمی بینید که این گوساله هیچ پاسخی به آنها نمی دهد و مالک هیچ سود و زیانی برای آنها نیست؟ ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. و بیشک هارون پیش از این به آنها گفته بود: ای قوم من، یقینا شما به وسیله این گوساله آزمون شده اید و بیگمان پروردگار شما خداوند رحمان است، پس از من پیروی نمایید و فرمانم را اطاعت کنید. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. آنها گفتند: ما پیوسته پیرامون آن برای پرستش می نشینیم و آن را عبادت می کنیم تا موسی به سوی ما بازگردد. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. چون موسی آمد گفت: ای هارون، چه چیزی تو را باز داشت هنگامی که آنها را دیدی گمراه شده اند؟ ألا تتبعني أفعصيت أمري. از من پیروی نکردی؟ آیا فرمان مرا عصیان و سرپیچی کردی؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. هارون گفت: ای پسر مادرم، نه ریش مرا بگیر و نه موی سرم را، همانا من ترسیدم که بگویی میان بنی اسرائیل تفرقه انداختی و سخن و سفارش مرا به کار نبستی. قال فما خطبك يا سامري. موسی رو به سامری کرد و گفت: ای سامری، این کار تو چیست؟ چرا چنین کردی؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. گفت: من چیزی را دیدم که آنها ندیدند، پس مشتی خاک از رد پای اسب رسول را گرفتم، آنگاه آن را بر پیکر افکندم و این چنین هوای نفسم این کار را برایم آراست جلوه داد. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. موسی گفت: پس برو، بیشک بهره تو در زندگی دنیا این است که بگویی به من دست نزنید و نزدیک نشوید و همانا وعده ای از عذاب داری که هرگز تخلف نخواهد شد و اکنون به معبودت بنگر که پیوسته عبادتش می کردی و آن را رها نمی کردی. آن را خواهیم سوزاند، سپس خاکستر و ذرات آن را در دریا پراکنده می سازیم. انما الهكم الله الذي لا اله الا هو وسع كل شيء علما. معبود شما تنها الله است که جز او هیچ معبودی نیست و علم او همه چیز را فرا گرفته است. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق
وقد آتیناک من لدنا ذکرا. پیامبر، این گونه از خبرهای آنچه گذشته است بر تو بازگو می کنیم و به راستی ما از جانب خود به تو ذکر داده ایم. من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. کسی که از قرآن روی گردان شود پس بیگمان او روز قیامت بار سنگینی از گناه بر دوش خواهد کشید. خالدین فیه وساء لهم یوم القیامة حملا. که در آن رنج جاودانه خواهند ماند و برای آنها روز قیامت بدباری است. یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا. همانا روزی که در صور دمیده شود و مجرمان را کبود چشم در آن روز گرد آوریم. یتخافتون بینهم ان لبثتم الا عشرا. آنها در میان خود آهسته سخن میگویند و به یکدیگر میگویند شما فقط 10 روز در دنیا درنگ کرده اید. نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طریقة ان لبثتم الا یوما. ما به آنچه میگویند داناتریم، چون نیکو روشترین آنها بگوید شما تنها 1 روز درنگ کرده اید. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. و ای پیامبر، از تو درباره کوه ها میپرسند پس بگو پروردگارم آنها را سخت متلاشی و پراکنده خواهد کرد. فيذرها قاعا صفصفا. پس آنها را زمینی صاف و هموار میگرداند. لا ترى فيها عوجا ولا امتا. که در آن هیچ پستی و بلندی را نبینی. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. در آن روز همگی دعوت کننده را پیروی کنند، هیچ راه سرپیچی و مخالفت نیست و همه صداها در برابر خداوند رحمان خاشع می شود، پس جز صدای آهسته چیزی نشنوی. یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا. آن روز شفاعت هیچ کس سود نمی بخشد جز کسی را که خداوند رحمان به او اجازه داده و گفتار او را پسندیده است. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون به علما. آنچه را پیش رو دارند و آنچه را پشت سرشان است می‌داند و آنها به علم او احاطه ندارند. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. و همه چهره ها در برابر خداوند زنده پاینده فروتن می شود و آنکه بار ستم بر دوش دارد ناکام و مأیوس می گردد. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. و کسی که کارهای شایسته انجام دهد در حالی که او مؤمن باشد پس نه از ستمی می ترسد و نه از کم و کاستی. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
و این گونه آن را قرآنی عربی نازل کردیم و وعید و هشدارها را در آن گوناگون بیان داشتیم و شاید آنها تقوا پیشه کنند یا برای آنها پندی پدید آورد. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. بلند مرتبه است خداوندی که فرمان روای حق است. به تلاوت قرآن شتاب مکن پیش از آن که وحی آن بر تو تمام شود و بگو پروردگارا به علم من بیفزا. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. و به راستی پیش از این به آدم سفارش کردیم و عهد بستیم، پس او فراموش کرد و برای او عزمی استوار نیافتیم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. یادآور آنگاه که به فرشتگان گفتیم برای آدم سجده کنید، پس همگی سجده کردند جز ابلیس که سر باز زد. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. پس گفتیم ای آدم، بیگمان این ابلیس دشمن تو و دشمن همسرت است، پس مبادا شما را از بهشت بیرون کند که به رنج افتی. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. همانا برای تو این است که در آن نه گرسنه میشوی و نه برهنه میمانی. وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. و آنکه تو در آن نه تشنه میشوی و نه گرما مییابی. ووسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. پس شیطان او را به وسوسه انداخت، گفت ای آدم، آیا میخواهی تو را به درخت جاودانگی و فرمانروایی بیزوال راهنمایی کنم؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. آنگاه آدم و حوا از آن درخت خوردند، پس عورتشان برایشان آشکار گشت و شروع کردند که از برگ درختان بهشت بر خودشان میچسباندند و آدم پروردگارش را نافرمانی کرد، پس گمراه شد. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. سپس پروردگارش او را برگزید، پس توبه اش را پذیرفت و او را هدایت کرد. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فرمود شما دو تن با ابلیس همگی از آن بهشت فرود آیید، در حالی که دشمن یکدیگر خواهید بود. پس اگر از سوی من هدایتی برای شما بیاید، هر کس از هدایت من پیروی کند، پس نه گمراه می شود و نه به رنج افتد. ومن اعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. و کسی که از یاد من روی گردان شود، پس بیگمان زندگانی سخت و تنگی خواهد داشت و روز قیامت او را نابینا برانگیزیم.
قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. گوید پروردگارا چرا مرا نابینا برانگیختی و حال آنکه من در دنیا بینا بودم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. فرمود همان گونه که آیات ما برای تو آمد پس آنها را فراموش کردی و این گونه امروز تو در آتش فراموش خواهی شد. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. و این گونه کسی را که اسراف کند و به آیات پروردگارش ایمان نیاورد جزا می دهیم و یقینا عذاب آخرت شدیدتر و پایدارتر است. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. آیا برای هدایت آنها کافی نیست که پیش از اینان چه بسیار از نسلها را هلاک کردیم که در مساکن آنها راه می روند؟ بیگمان در این امر نشانه‌هایی برای خردمندان است. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. و اگر فرمانی که پیش از این از پروردگارت مقرر شده مبنی بر تأخیر عذاب و وقت معین نبود مسلماً عذاب الهی بر آنها محقق می شد. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. پس ای پیامبر بر آنچه میگویند صبر کن و پیش از طلوع آفتاب و قبل از غروب آن به ستایش پروردگارت تسبیح گوی و نیز در ساعاتی از شب و اطراف روز تسبیح گوی باشد که خشنود شوی. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. هرگز چشمان خود را به سوی آنچه از نعمتها و متاع دنیوی که گروه‌های از آنان را از آن بهره‌مند ساخته ایم ندوز. اینها زینتها و شکوفه های زندگی دنیاست تا آنان را در آن بیازماییم و روزی پروردگار تو بهتر و پایدارتر است. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. و خانواده‌ات را به نماز فرمان بده و خود بر انجام آن شکیبا باش. ما از تو روزی نمی خواهیم بلکه ما به تو روزی می دهیم و سرانجام نیک برای پرهیزگاران است. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. و مشرکان گفتند چرا معجزه‌ای از جانب پروردگارش برای ما نمی آورد؟ بگو آیا دلایل روشنی که در کتاب‌های پیشین بوده برای آنها نیامده است؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا
فنتبع آیاتك من قبل ان نذل ونخزى. اگر ما آنها را پیش از آمدن او با عذابی هلاک می کردیم، قطعا روز قیامت می گفتند پروردگارا چرا پیامبری به سوی ما نفرستادی تا پیش از آنکه خوار و رسوا شویم از آیات تو پیروی کنیم. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من اصحاب الصراط السوی ومن اهتدى. ای پیامبر بگو همه منتظرند، شما نیز منتظر باشید، پس به زودی خواهید دانست که چه کسی اصحاب راه راست و چه کسی هدایت یافته‌اند.